همسفران عشق. مرتبه چهارم از مراتب روزه، روزه قلب یا مراقبه تصفیه دل هستش. در این روزه یک ساله که صادق نه تنها باید شرایط و قوانین حاکم بر روزه جسم و روزه تزکیه نفس و روزه کنترل ذهن رو با دقت و کیفیت بیشتری رعایت کنه، بلکه باید برای ایجاد شرایط این مراقبه وارد جهاد اکبر هم بشه. هدف از روزه قلب ورود به درگاه لطیفه دل و برداشتن تبرزین عشق به دست همت و شکستن همه بت‌ها و منهای ضد کمال و نابودی تجلیات شرک خفی هستش. در مراقبه تصفیه دل، سالک صادق با همراهی پیر و قلاووزش عاشقانه و در عین کمال و اختیار همه وابستگی ها و دلبستگی های خودشو به پای اون محبوب ازلی قربانی میکنه و وقتی خانه دل رو از هر غیری تهی کرد، خودش هم از اونجا خارج میشه و خانه رو به صاحب خانه غیور یا همون حضرت دوست تسلیم میکنه. عزیزانم، در روزه قلب ظهور و بروز هر نوع وابستگی و دلبستگی و حضور هر غیری حتی خود سالک به غیر از صاحب خانه اصلی یعنی حضرت الله سبحانه و تعالی باعث ابطال این مراقبه میشه. به قول اهل الله، حسنات الابرار سیئات المقربین. و اینو بدونید، کسانی که در این روزه داری موفق بشن به اذن خدا به اتصال عالم علم الهی و به مقام شهود و اشراق و دریافت الهامات و آگاهی های الهی و تجلی مرتبه شهادت باطنی در سرزمین مقدس طور لطیفه قلبشون میرسند. معده را خو کن بدان ریحان گل، معده را خو کن بدان ریحان گل تا بیابی حکمت و قوت رسول. معده تن سوی کهدان می کشد، معده دل سوی ریحان می کشد. هر که کاه و جو خورد قربان شود، هر که نور حق خورد قرآن شود. چون خوری یک بار از معکول نور، خاک ریزی بر سر نان و تنور.